زورت از جسم بلا بود. سگ وری قطار میشدین در سر سرک، تا بگرد بالا بگرد، تا بگرد بالا بگرد، سگای ولگرد وری. من طرفداری از کسی نمیکنم دوستای عزیز که پای مرا نه طرفداری فکر کنین، نه کوبیدن یک جنا فکر کنین. تو بدبخت بیچاره را یک نفر به نام سمی سادات آمد یا خوشحال سادات چو به دکونت دم روز دم قدرت زد. من دمیستم ما خودم مثل ما و ریش کس لایش نمیامد. هر چیز آدم خسته میسازه بالاخره یک روز نه یک روز خستهت میسازه، میگی بیا دور میشم. من میرم افغانستان پس که میام تو خب فول چارج میام پس اینجا دو روز بعد سه روز بعد باز سعی کنین امو خرک کنم امو درک. اما در گفتن خود، در برنامه خود، در افکار خود، در طرز گفتن خود یک تغییرات میاره. میگم نشود که 4 نفر از پیش ما خفه شوه آزرده شوه. یک تعداد که ببینین می 3 سال پشتون حال پشتون اعلان کرده فلانی فلانی فلانی. ای برادر قند یعنی می شاخت که داسمانم بخوره، شاخت که داسمانم بخوره. وطن در پیش افغان است برادر قند، افغان منظورم است. وطن در پیش افغان است، شاخت که داسمان بخوره. و تا فرقی که در زیر زمین بوری محیطم در دست افغان است. همین زورک به جای برادر قند چی زورک به جای بزنیم؟ چی گپ است؟ ما رقم قهرمانی را، ما رقم زور، ما رقم باتوری را، ما رقم شمشیرزن چی کنم که بیایم در داخل لایفا برای ایرانی شما گفتین که وطن ما را پنجاب گرفته، برای پاکستانی شما گفتین که وطن ما را پنجاب گرفته، با شرق شما گفتین، با غرب شما گفتین. ما به صفت یک خارجی افغان نه، به صفت یک خارجی من میگم برادر قند وطن تو که پنجاب گرفته، پنجاب ملامت نیست، تو بی غیرت هستی. اونجا خو افغانا در سرزمین است. مخالف که با فکرش داری، مخالف که با طرز سیستم نظامداریش داری، این حق تو است. اما این که تو میگی پنجاب داره وطن در آمده، بی غیرت هستی دیگه. تو هیچ حق گپ نداری که گپ بزنی. من خب میگم افغانم است، از قوم پشتونم است در اکثریت، از ولایت‌های قندهار و پکتیا و لغمان و لوگر و کاپیساس. ولی تو که میگی که من او را پنجابی خطاب میکنی برادر قند، تو هیچ حق گپ زدن نداری، به خاطر که تو یک انسان بی غیرت هستی. خودت ثابت ساختی که تو بی غیرت هستی. ما با طرز فکر ما مشکل داریم، ما با طرز فکر با ملنگ مشکل دارم، شاید ما که صافی صاحب مشکل داشته باشم در بعض افکار. هیچ وقت اینطوری است که من هر گپ را که میزنم ملنگ بگه که تو از امروزی که دمی تیک تاک آمدی کل گپای تو را من تایید میکنم. رفیقم از شخصی یک چیزی را میگه بیادر خندنی گپ نزن، 4 تا دوست رفیق از پیش آزرده میشه، هموطنا افغانا از پیش آزرده میشه. یا این گپت خیر ببینی خانه تا باتی یک گپ بسیار قوی اثر روز این گپ یاد کو. یه تو نیست که 100% من چیزی را که میگم تو قبول کنی، تو که بگی من قبول نکنم. اما شما نه یک کتله بسیار ضعیف که هستیم، یک کتله بسیار بی غیرت که هستیم، یک کتله بسیار نامرد ناجوان که است. فقط اینمی 24 ساعت برنامه‌ش اینمی افغان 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 یک دونه ملنگ شاور برابر میشه. 4 کلمه گپ میزنه که این مد خود میخورم. افغان گفته نفستان برآمد، افغان گفته جانتان برآمد. ما اگر یک کلمه گپ بزنیم ولی تو افغان نیستی، تو چی بشی؟ تو افغانایی هست که تو چیزایی برات میگه که رایت مقصد آقا صاحب دی مسئله که شکر بارگزای ملنگشاه به حساب استخدام کرده من دست ندارم. نه گفتم خبر شدم. دی مسئله من خبرم نبودم، دگام نبودم. خود ملنگشاه محمد و خودش چی مقصد از این موضوع من چی نیستم، به حساب آگاهی ندارم. آقا صاحب سلام برات، خدا کنه که خوب باشی، صحتمند باشی. آقا صاحب توطئه دشمن است. با شکریه بارگزای من در کابل تماس داشتم، مشناختمش، رفت آمده بود، البته رفت آمده داخل چارچوکات کاری بعضی وقت میدیدیم. خدا خیرش بده، هم خودش هم شوهرش از نگاه کارباری یگان وقت میدیدیم. ولی در این سیستم که امروز آمده ایره بانه سیاست مدار هستم گناهشان نیست. خیر نه سیاست مدارش کار نداریم. کدام نفر اینجا برای من گفت ملنگشاه رفت آمانده در جرمنی گفت دیدش توطئه دشمن است. آقا کل دنیا را دلنگ ما ختم کردیم. نگاه زیاده آجوج موجوج برای نگاه ملنگشاه زنگشان داده بود که بیا خوب وقت برآمدن است. فهمیدی باز چطور کنیم؟ آقا 6 ماه یک رقم سر پیش اکیستیم. و قریسا اندیوالم است، وان فقط اندیوالم است. و دکت
خانم شکریه بارگزای 5 سال است ما صحبت نکردیم دوستان. اونو صحبت که قاریسا هم استاد از احمد مسعود میگه اینو تو بگو بچه می تیم کرکت هم مبارکی بده. اونو گپ برش ملنگشاه زده بود. اینی را من اقرار میکنم آوازه پینی را بر ما گفته بود. تو اگه باشه خو اینمی قصه از شکریه بارگزای ما 2 ماه پیش براتون گفته بودم. گفتم اینی را منتظر باشه از داخل جبهه شکی خفاق میکنم. یک ذره وقت گرفت شما هم 2-3 دفعه برام گفتین خدا اعلان دادی ناک. من اعلان نداده بودم خود دیدین. خود گپ است که بیچاره مردم مظلومک هستن. خیر آقا صاحب امروز من از بغل چپ خسته بودم 9 ماه بعد بود یا 8 ماه بعد لایف آمده بودم بابا ملنگ این مایک تا بند که سیرات سرت باش خودم بند کنم خودم بندش کنم کلتان مدیراتور هستین مایکای یکی دیگر بند کنیم دیگه 9 ماه بعد آقا صاحب بود یا 8 ماه بعد بود کلکاری واره ما 9 ماه حکومت کردم امروز لایف آمدم از بغل چپ خسته بودم آقا صاحب صاف و پاک. امروز من خلقی بودم یک خلقی را گرفتیم قهرمان ملی ساختیم مال مسجای شخصی مد بدرم متپر این آدم بسیار ظالم بود در نصف ملت آزار داده اینجا وطن خود ما مینالید ملک بشتی موضوع اعلانتی فهمیدی من خود 2 روز دیگه هم رخصت هستم فهمیدی این آدم که از قهرمان ملی تمام کره زمین است فهمیدی صبح ما لایف مکش میمانم فهمیدی این جناب محترم صاحب اسدالله سروری که از که در خوب آدم در تمام کره زمین پیدا نمیشه فهمیدی 100% اکش میمانم باز لایف میمانم 2 روز فقط اینجا که در خانم بودم لایف میمانم خودم قرار کارهای خودم میکنم اون اکش میمانم قرار اکش باید لایف پیش ببره خودش اما اکش اونم رقم است اما ترس آقا صاحب امت کار وقت در لایف با جان تو که میامد بالا که گندگی را منداخت من برات مسیج میکردم میگفتم آقا صاحب خیره احساساتی شده امروز در جان خودم بالا آمد من منتظر مسیج تو بودم که مسیج کنی که خیر احساساتی شد مسیج تا آمد ما اونو مدقه که در لایف خواهد آمدم من از دوبای حرکت کرده بودم اونو مقدر منتظر بودیم که چی وقت نوبت میرسم مایک آواز نکردم گپای خود زدم گپای ما که تکمیل شد دیگه هیچ فرصت برای خداحافظی هم پیدا نشد اما که گفتی که الکوزای درانی آمدم یک فرصت برای سلام دادن برش پیدا نشد ما خودتا انداختم میرفتم یک جای میرفتم هتل میرفتیم هنوز خانه نرفتیم لایف خود امروز ما به موضوع اسدالله سروری ما معلومات ندارم گپ نمیزنم به خاطر که یک گپ جبه هم کلا ده هم بلا اول معلومات میکنیم باز نظر خود گفتیم ای که شما امروز چی رقم لایف رفتین نظریات خودتان است ولی دمی یک قسمت لایفت برابر شدم خوب موضوع کار گرفته بودین آمدیم اموج یک چند دقیقه پای خود زدیم خیلی ببینین فرصت بر ما دادید که اصلا دمایی که ما مداخله نکرد اما من نمیفهمم در لایفت 90-95 نفر بود ما آمدیم بالا 1-2 نفر را متتارگت کرده بودیم سر کشید دیگه اما خمار ماندیم اینا دامی بیچ کس نمیه ما فهمیدم آقا صاحب 2 نفر بیچاره باز روزاری ما خود ما بالا آوردیم وقتی تو درخواست دادی گفتم اینا خوره پیش از تو آقا صاحب 2 نفر بسیار طالع داشت که 9:30 بجه شب ما بود نیم ساعت ما بالا آمدن نمیتونستم به ملنگشاه شخصی هم مسیج کردم گفتم بسیار آدم طالع داره که ما بالا آمدن نمیتونم به خاطر که ما هم یگان گفتنی در مقابلی و آدم داشتم آقا صاحب دلم از تو کده بسیار برش پر بود خب بسیار طالع داشت من نمیتونم چی بگفتم من یک عادت دارم با ملنگشاه معلوم از خودتم بر خودتم دم قدر وقت شاید معلوم شده باشه من دلم سر هیچ کس از یک مدت به این طرف پر نیست دلم سر هیچ کس پر نیست ولی سر هیچ کسی هم من نمیخوایم که گپای کلان بزنم فقط یک جمله برش میگم برادر قند قهرمان ملی دیگه نگوین احمد چای مسعود قنداقای خراسانی بهترین نام سرش مانده قهرمان تمام کره زمین خب مگم در افغانستان سرش خم است اونو دریم مخلوق باره سرش خم است در افغانستان ما قهرمان تمام کره زمین سرش پیش خود خم کنیم به نام احمد چای مسعود یک مسئله و دیگه ارزش نداره که ما بیام سری دقیقه مردم ها گم سر شکریه بارگزای سر مسعود سر سیاب سر مزاریز این چیزا را ما قدرش ما باز اگر طرف شدیم صحیح که یک دفعه طرف میشیم که بگه گیرید کنم بکشم اتما بگم برو صحیح که یک کس ملنگشاه مثلا مرا میگه که دیدیم ما تو رو به رو باز گپ میزنیم یا تو زنده یا ما زنده
نفر میگه که گیرت کنم ما خاندان تا اخبارات ما به از پشت تلفن برزاد کدی فرار کدی آل از دور میایده و مزینی پشتونی تویت میکنم پشتونی میکنم پیشتر یک درکس چینایی از اون قومای ما بالا کده بوده تیک تاک میگه یک چی از مدال آورده او را سرچ میکنم که چینایی است. خیر آقا صاحب از خود ماست چینا جغره سرحد داره کتش چند وقت بعد بیزی میگیره نشنگه یک چیزی هست خوب است که چینایی ها و ژاپنی ها نمیفهمم زبان ما شما را اگر یک لایف میمونه میگه برادر قد این خود فلانی است اگه ای فلانی فهمال اون یاد گرفته و قطعه یک رقم پشتو میگه ولی ما او رقم پشتو صحبت کرده بتانم آقا سه بچه این خطه از قوم خود جور نکنه که خدا راستی دینی ما شما باز از بریده است آقا صاحب گوتای یک روز گپ میزد دو سه دان لغتش ما خودم نفهمیدم صحیح افغان است من خو از ناق نمیگم او رقمی که او ادبیات پشتو را صحبت میکنه به خدا او ادبیات پشتو را باید خوانده باشه که او رقم کرا پختو صحبت کنی به خدای نه بالکل بالکل ما شما کستیم صحیح پشتون نیستیم ما خدا اعلام میتیم آقا صاحب تو گپ است که پیشتر از اسدالله سروری یاد کردی آقا صاحب نه درباره از او تحقیق کو و نه درباره از او یاد کو فهمیدی ابو که در لایف ما بالا آمدی صحبت تکدی رفتی خانه تاباد گفتم بالا آمده کدام گندگی دیگر تو اینجا نندازی کل بازره کی جمع کنه فهمیدی اسدالله سروری در سیستم شما جور نمه فهمیدی بیخی گفته یگان تا فکر که بیخی دیگه به سیستم شما و آدم چپا آدم است ما کمونستا بان آقا سه ما کمونستا و روان فهمیدم او امارت اسلامی بعد از ضعف عمومی دفعه دوم پس گرفت گفت که دفعه عمومی شامل نمیشه دیگه آدم مفت قهرمان ملی مجور نکرده بودم آقا صاحب کارنامه از این آدم رو بخونی جندت میگیره خود شکر میکشی که بعد از دوره چپیا پیدا شدم اگر نه مجور ماینک پوشیدن تو رو میبرد پولیگون بلد دستت میداد که زمین ها را قلبه که اینجا بادرنگ کشته زمین را که قلبه میکدی داخل خودت تا مو جمعین دا خاک سرت منده امیر صاحب او از دست اله بود یک کمکی از دست کمک اله بود هیچ که کس مذاق نداشت بالکل شما این رقم آدم امروز قهرمان ملی گفته نه خود تو این آقا صاحب من یک چیز برات بگویم فکر کو آقا صاحب بینید البته بعضی دوستا بعضی مسیجایی کرده بودن دوستا کلتان میفهمین که گاوسیا شیر سفید ناق احساساتی نشین یک چیز برات بگویم آقا صاحب که نمی اسدالله سروری فکر کنم می بود یعنی جای مقدس به نام خاک کام اقصا که در وقت چپیا اونجا آقا صاحب امنیت ملیش بود و اونجا سر مردم زمینا را قلبه میکرد اگه اونا نمی بودن آقا صاحب این نسل که امروز در روان است این نسل اشرار اینا چقدر زیاد می بود آقا صاحب ما نمی شکرگزاری از اونا رو ادا نکنیم خو این نسل کم کردن خیلی که آقا صاحب دمو وقت در کوپون بر از اینا کاندوم هم میداد و پدرهای از اینا که نسل کن صحیح نسل نیست که تازی کنترل کنیم ولی مردم او را خو استفاده نمیکرد آخر کلی از هم خراب شد گفت بیاید خیلی بریم پولیگون دیگر رقم نشدیم آقا صاحب او مردم بسیار خدمت کرده خدا و روسی اگه اونا نمی بودن این اشرار کثیف خدا و روسی کل افغانستان حالا اگر 1 میلیون هستن یا 1 لک هستن یا 10,000 نفر هستن او 1 میلیون می بودن دیگه این آدم قهرمان ملی من خودم قبولش دارم از آزادی بیان است اگرچه در خارج است در افغانستان که رفتیم باز یک بار امیر المؤمنین است دیگه زور ما نمیکشه چی بگیم همین آزادی بیانم خدا راستی از پیش آدم میگیره امروز من نمیفهم که می ویدیو چی وقت برآمده شکریا برگزه یک گپ زده یک زدنک است یک رقم کندنک است فرسو مردم ما برادر دی بسا سوشال میدیا کل ما برنامه داریم ما که سادم تیر نشه کامرا رو ست میکنم لایف میام در داخل کابل شهر نشان میدم میگم دیگه سادم خود تیر نمیشه
مگم یک تعداد مردم رقم به برنامه مانده منتظر است اینمیال اینجا مثلا گپ میزنن وقت ویدیوی زیر گرفتن انداختن تو فکر کن آقا که صاحب رقم وقتی یک زدنک داری تو اینجا شیشتی دلال دستکتان بالای سرت موندی قرار قصه داری یا نکای تا موندگی تو اونجا به نظر یک رقم ویدیو بالا کردن است یکی سر تو ویدیو بالا میکنه از این سو دیگه سر از او ویدیو بالا میکنه یک زدنک است که ایران بونی در 20 دقیقه 2 میلیون نفر ویو گرفته بود چی ویدیو یک زدنک است ما ویدیوهای دیدم اومدم گفتم کدوم چی ویدیو است ما چون کلابیا را یک ذره نصیحت کردی بازو منگل هزاره سرت ویدیو بالا کرده بود بازو اکانتی که ویدیوی تا انداخته یک ویدیو دیگه تا کته ویدیو از کون دکون کرده بود از خنده زاره کفه که واقع یک رقم زده نکرد چی گفتم چیزی نگفتی شانو یک چیزی ذره نگفتی نصیحت تو کجا چیزی تو چیزی نگفتی خب او آدم یک چیز گفتی آقا صاحب که چشم چیرام نکردن سعید سادات هم نکردن فامیدی سعید سادات که دیوالشان است چشم از اونمور هم نکردن دقیقه کلیشان خراب شده بود گفتی خب سرخ و گپ نزن فامیدی دیگه فکر کن که در کجا رساندی اون مردم بازو ویدیوی تا یک منافق گرفتم آقا صاحب مو ویدیوی تا که تا یک ویدیوی دیگه کندکون کرده ای که همی قسمت همی باز در شروع میکنی که به تربیه و به عزت گندگی سمسه تو قرار اینجا ششتی نخواد بخوری یک رقم دست بالای سرت بوندی خان صاحب باری شیشتی فهمید در نظرت نمی مردم سر 2 میلیون ویو گرفته مچم چقدر پیسه در اکانت مردم رفته در مچم در تویتر در یوتیوب چی رقم گندگی است فهمیدی ما در اینجا ناق فهمیدی شیشتیم ده والا بسیار گندگی است گم کن چی خود تو بگویم فکر کن یار ما کجا مصروف کردیم ها یار ما کجا مصروف ما تنها نه ما شما یار از اینجا مصروف میسازیم او طرف کار خود هر کس به خدا اگه کس سلام ما را لایک بگیره پیش نظام تو هم ملنگ تو نمو آدم هستی تو به اندازه ملنگ شاه احترام داری ما به اندازه حمید همت به اندازه همت به خدا اگه ما در کابل بریم اگه کسی زمری ما دلن کروزار بیاد یا اگر کسی ما را بگه که ولد خانه پدرت آبادی رقم رقم خب من یک چیزی رو میگم بیادرام افغان هستیم حداقل یک کار بکنیم که در هر رژیم در کشور خود رفته بتونیم یک خارجی رو بگیم که این نظام به دل ما نیست ما میریم کدش گپ میزنیم این نظام به دل ما هست ما میریم برش پیشنهاد میتیم برش نظریه میتیم ما میریم کدش میشینیم کار میکنیم این نظام ما به درد نخورد اون نظام ما این رقم بود حداقل همه قدر خجالت داشته باشیم میایم در تیک تاک اولش با احمدزای جان احمدزای در زیر لایف محمد گپ خود گفت کمپاین که ما غریبا را کمک میکنیم که ما جنازهای مردم که در خارج میموره از افغانستان رای میکنیم رفت در افغانستان که یک دو تا سران امارت اسلامی شیشت نانش خورد نمکش خورد پس آمد در خارج توهین دشنام چتیات اینی گپا را یاد کو همین رقم دیگراش بازم تا ایستا کنو راشد خان آمدن گرفتن بیادر ما در وطن خود میرم که اگر طالب مرا از پشت سر حلال کنه یا القدر در گردنم پرده ما وطنم میرم ما در اونجا خاک پدرم است ما در هلمند خاک پدرم است ما در کابل خاک مادرم است ما کسای خاک مادرم نرم که می افغانستان بنامم کنی نمیخوایم افغانستان که امی اسنادش تمام اقوام شست کنه که از خود تنها من نمیخوایم که من سر خاک پدر مادرم رفتن نتونم خاکتان رفتن نمیتونین ما افغان نیستم در کشورت رفتن نمیتونی از ترس میگی من افغان نیستم پس میای پیش یک افغان استاد میشی میگی تو بگی تضمین ما رو بکن که ما بریم افغانستان برای خلیزات میان برای خلیزات میگن تضمین ما رو بکن که ما بریم افغانستان بریم ما به حساب غیرت گپ میزنم دوستای عزیز من به حساب افغانیت هویت است من بسیار زیاد برش افتخار میکنم سادات قوم است و برش بسیار زیاد افتخار میکنم اسلام مسلمانی دین ماست من بسیار برش افتخار میکنم اما در حساب مردانگی و غیرت یک چیز یادتون باشه بیادر حداقل یک روی داشته باشی هر نظامی که میاد در افغانستان تو اگر میگی جمهوریت دست تو بود نبود برادر خان کی میگه جمهوریت دست تو بود تو خود در جمهوریت هم گلمرجان یاد میشدی تو در جمهوریت هم کاسالیست بودی تو خود در جمهوریت هم کاسالیست بودی اشرف غنی رقم گبت میداد که به خدا قسم است اما بازی موش پشک وره سرمون پنیر که جنگ است تو را خو غنی در جمهوریت هم دم کونت زد در اماراتش هم منو مرقب در پیشترش کرزای نمیده تو اگر تو برادر کلابی رو میگم من تو اگر بگی ما در جمهوریت قدرت داشتیم نداشتی دیگه ما میدیدیم کل زورت اجده سنبله بود سگ وری قطار میشدین در سر سرک تا بگرد بالا بگرد تا بگرد بالا بگرد سگای ولگرد وری من طرفداری از کسی نمیکنم دوستای عزیز گپای مرا
نه طرفداری فکر کنین، نه کوبیدن یک جناب فکر کنین. تو بدبخت بیچاره رو یک نفر به نام سمی سادات آمد یا خوشحال سادات چوب دکونت دم روز دم قدرت زد. اگه تو از زور گپ نزنی ازم صرف فرنر یادم نمیره ویدیوش میل دی یوتیوب است. امی کلاشینکوف از سرشانت میگیره از یخنت که نمیری قمی کش میکنه در زیر تایر فرنر مندازت دم روز پدرت دم ختم پدرت. رژیم تغییر کرد، دو نفر کد پایپ کد لابر چا، دو نفر کد لابر چا تو سر شماری استاد شده بود. میگم من پیشی کاروانتا میگیرم، گرفته بودم. تو لالا جان قد زور نگو، من نمیگم زور، من افغان هستم و نمو وطنم است. من داخل کابل میگم زدم. طالب مرا چی کار داره؟ چی کردم من؟ 20 سال تروریست گفته میشه، 20 سال عمرم است، 30 سال عمرم است، 10 سالش طفلیت میگه 20 سال دیگه برای ما تروریست گفته بود، ما هم تروریست گفتیم. امروز اصلیت تمش نستم که تروریست نیستی، تو تروریست کسی بود که ما را بر تو تسلیم کرد رفت. او تروریست است. اینال فعلا ما از تو راضیستم، مرا میکشی، مرا اعدام میکنی، مرا بندی میکنی. دولت هستی، زور داری، حق داری، در پولیس افغان هم هستی. اما من خب اینمی رقم فامانده شده بودم. طالب اگر بخواد مرا به خاطر اینکه تو یک روز انتقاد کردی پشت سر من مرا اعدام بکنه، این نظام پایدار بودن نمیتونه. ولی تو بدبخت، تو بیچاره افغان، تو خود نمیگیری، سر دین اسلام تو انتقاد میکنی، قوم گفته تو توهین میکنی. هر آن چیزی را که در افغانستان، هر آن بدبختی که شده در افغانستان، تو دکون پشتون مندازی. ما را پشتونایی کار کرد، کیستان سر پشتون، قبولیاتون سر پشتون میگیرین، تمام حساب کتابتان دکون پشتون باز میایید داخل تیک تاک که ما قریب میم وطن آزاد نکنیم. ضبط نتان آزاد کرده. تو خید ایج دم عدد جور نمی که تو قلم آدم دست خود بگیره، تو عدد نشته کنه یا دم صفر بند پرتید. هیچ شما عدد نیستن. به خدا قسم است، من دیدم دیگه، رفتم داخل افغانستان دیدم، میبینم بهترین نظام پیشتراج قیس لایف آمده است. کندوز ولی جای از جوجان، از جوجان ولی جای لایف آمدن، قصه کردن، میگردن، لایفشان روشن، اینترنتشان قوی، برقای 24 ساعته. هیچ گپ ما در بین خود نداریم. انتقاد داریم، پیشنهاد داریم. مگم تو اگر باز جنگ کردن نیستی اونو که درکن. ما نه بچه جنگ هستیم، نه جنگ میتونیم کرد. جنگی که شما هدفتان است. جنگ ما زمان جنگ میکنیم که بفهمیم که سر کشور ما حمله است. اونجا وطن ناموس و سرزمین، دختر و سرزمین، خانم و سرزمین زیر بمبارد است. باز اون وقت باز ما جنگ براتون نشان بدیم که جنگ یعنی چی. این رقمی خو نیست. کل سیاست عاجزیت اعلام کرده افغانستان خودت برای در خارج بدماشی که حکومت وطن آزاد نکنه. کچتای فرد. های ببینی آقا صاحب، پیشتر من یک وقت متوجه موبایل شدم، خودت نبودی. خب میفهمی که در وقت لایف سیسومی یک ذره کارهای خودم میکنم. گفتم بیایم یک پرسان کنم که خفه وفا نشده باشی که از ما را خود دوستم هستی. یک حوالت هم گفتم بگیرم. پیشتر در لایف ما کل ما گفته یکان تا هورا شده بودیم. هورا خو کستن انقلابیستن، در خود نمیفهمن. دیگه بخیر باشی آقا صاحب. ما به اجازه تان جناب همت صاحب، خان صاحب، صافی صاحب، ما از حضورتان مرخص میشیم. دیگه به شما لایف خوش. خودت از ما خفه نشده باشی جناب ملنگ شاه صاحب. من یادم نیست ده دقیقات ما فیلم گجنی وارشدیم. 10 دقیقه بعد حافظه ما فرمت میشه. خیر باشه چی رام بشنو. یک بنده خداست جناب ملنگ شاه صاحب صحبت که میکنه، پیش از اینکه انتقاد کنه یک آیه قرآن کریم میگه، یک چی میکنه، یک درود میفرسته، باز بعد از انتقاد خدا میکنه. میرم یک بشنو. در لایف آقا صاحب کارا نکو. در لایف آقا صاحب نمیشناسه، کسی نمیشناسش. مشنا نه، اونم سیستمش صحیح نیست. او که اول چی میکنه با داو میزنه. در لایف آقا صاحب نمیچسته. 3 سال است که نشناختیم امو کدام طرف میره. باز تو ویدیو را خود پیدا میکنی. آقا صاحب صحبت که میکنه یک آیه قرآن کریم میگه، تو فکر میکنی که نفر مرده. ما رفتم 2 ساعت از حضورتان مرخص میشم. وقت خوش ملنگ، ما میریم سلو 4:30 بجه صبح باشه. بخیر باشی لالا ملنگ شاه. خداحافظ. لالا ما تو میری؟ والا بریم آقا صاحب، از ما 4:30 بجه صبح شد. اگه هستی باشه نمیگه قسم میکنیم از ما. هستم تا وقتی که هستی آقا صاحب. از ما هم صبح رخصت است. هستیم هر وقت که میرفتی باز میریم، گپ نیست. هستیم. خان صاحب انت قصاص بیادرقن.
باز مگه آقا صاحب چرا لایک نمی لایک نمی 4 دونه دیوال جمع میکنیم قسم میکنیم زیر لایک نشته میکنیم قوم پرستی میکنین شما کی قوم پرستی یا خدا که چیزی برای گفتن ندارم آقا صاحب. کدام منطق استدلال منطق وجود نداره در بین از این مردم. میره به مذاق براتان میگم منطق هیچ وجود نداره. استدلال خب هیچ پیدا نمیکنی. فقط یگانه گپی که بر از اینا زده شده که برو دان و دامن مردم یاد بکو، در زیر لایفش که رفتی دو بزن، در سر لایف که رفتی که تو ایار معلوم شوی، یعنی لچک معلوم شوی. خود دیگه اون یک تمدن گریزش بیادر فهمیدی چیست عبیب بچه سقاو است. دیگه تمدن گریز بیادر کیست؟ مزاریست. دیگه تمدن گریزش کی است؟ مسعود است. دیگه تمدن گریزش کیست؟ فینی ربانی است. اینی مردم ها را ما شما مواجه هستیم. چین من گپ چند وقت پیشم گفته بودم چین 1.5 میلیارد نفوس داره. خب دوستا خوب متوجه باشین که من چی میگم. چین تقریبا 1.5 میلیارد نفوس داره، زیادتر یا کمتر تو برای خودتان معلوم است. اگر اشتباه نکنم بالای 40 میلیونش است. 40 میلیون یعنی ما نفوذ افغانستان 40 میلیون است، مکمل نفوذ ما 40 میلیون است. چین نمیفهم 40 میلیونش است یا 60 میلیونش است یا فیصدی برات بگم که 10% یا 20% است. اگر فیصدی حساب کنیم 1.5 میلیارد تو فیصدی 10%ش بکش 10 برابر افغانستان نفوذ داره. زیر خط فقر زندگی میکنن، علف میخورن، از نان نیست علف میخورن، از فقر، از بیچارگی. حالا بیان خاندان گفتن نظام خود دو بزنه که چرا کار نیست. نظام اونمو رقم اونمو چین سگو اقتصاد تمام کره زمین است. اقتصاد تمام کره زمین است. ما میام در افغانستان یک طبقه فعلا در افغانستان خوب پیسه دار است، خوب سعی کارش روان است، یک طبقه دیگه ضعیفتر، یک طبقه بیخی نادار غریب طبقه است. خو کار میکنن، زحمت میکشن، یا تر یا خشک یک غمنان خانه میبرن. یک تعداد نفر آمده میگه که من سرک چی کنم در وطن کار نیست. برادر قن سرک سازی مربوط به شاروالی میشه، طبابت مربوط به وزارت صحت میشه، هر چیز از خود یک بخش داره. وزارت زراعت است، وزارت اقتصاد است، وزارت داخله است، وزارت دفاع است. تو بیکاری را نمیتونی که بگی مولوی صاحب یعقوب ما بیکار هستیم، او وزیر دفاع است. تو نمیتونی هر چیز را وقت سر دولت که باز میرسه جمع میشه دولت میشه که تو از سر دولت انتقاد میکنی، دولت را مخاطب قرار بده، دولت مخاطب قرار بده، از دولت خواستایت داشته باش. 3 سال متواتر است. پاکستانی گفتن فایده نکرد، روسی گفتن دست نشانده روس است، فایده نکرد. هر آن چیزی که گفتن خدا امور از سرتان آورد. در داخل تیک تاک نشان داد. گفتن طالب غلام پنجاب و پاکستان است. امروز تمام سران جهادی دوره پیش، اگر عطا محمد نور است، اگر هر کسی است، تا به خود احمد مسعود درخواست دفتر به پاکستان داد، نه کسی نپذیرفتش. گفتن طالب توسط روس داخل افغانستان آمده، احمد مسعود نمره رقم سر مردگاه و خم شده در روسیه را. آمریکا را خونه دیدین که سوالتان جواب نداد. هیچ عدد نیست. ترامپ است که و احمد مسعود است که هیچ او سوال میکنه که دو چند میشه، این جغرافیا رو برش تعریف کرد. اما حقیقت که سوال حل شد خلاص. او گفت فلانی جناب آقای ترامپ به حساب ریاضی 2 جمع 2 چند میشه، انتظار داشت که باید 2 جمع 2 4 میشه، او جغرافیا رو برای فیزیک برش تعریف کرد. یعنی می رقم رنگ زرد 3 سال است، غیر از توهین، غیر از دشنام، یکی دیگه تن ترکاری فروش بگوین، گندنه فروش بگوین، نسل صوف. خانسای پشترک نام دیگر را کشید، نسل صوف که ما چم صوف کشیده بود، نسل تاک انگور و نسل فلان. صوفزاده ای پی جی آر بر از شمالی والای خطاب کردن امروز در توییتر. خیر ببینید. و اونجا تمنای زریاب پریانی آمده گفته که از امان الله خان بسیار امان الله خان. آقا صاحب امی زریاب پریانی ای صحبت که میکنه نه؟ یک مصاحبه نمی قماندان ازبق است همراه یک خبرنگار یک خانم ایرانی است که یک مصاحبه کرده. من قسمت شبت نشان میدم. در مورد حجاب پرسان میکنه آقا صاحب. امی قماندان ازبق هم حجاب تطبیق میکنه، در اینجا تصدیق میکنه، میگه حجاب ما قبول دارم و خانم ها باید حجاب داشته باشه و طبق قوانین اسلامی بینمی صحبت میکنه. دیگه نال احمد مسعود هم خب حساب یک دفعه میگه که من راه پدرم ادامه میدم، یک طرف دیگه میگه ما در افغانستان دموکراسی میخوایم. دمی قسمت نال ایجا یک رقم زد و نقیص است آقا صاحب. باش که من
یک متل ما داریم مگه سر نان بان سگ البته سگ نمیخوره. یعنی من تو گرد وقت روان هستن صوف زاده شد و نمیفهم و جاجی و منگل شد و که نمیفهم فلان شد و فلان شد. خب از حساب جاجی و منگل آن است، جاجی و منگل خودش یک نفر است، خودش جواب خواهد داد. سخت بیچاره و بدبخت شدن این مردم که نه خودشان خود قبول داره، نه قوم اینا رو قبول داره، نه زبان اینا رو، نه ملیت، نه ملت، نه افغانیت. این ویدیو خم داخل تیک تاک کال کن شکریه بارگزای گرفتن یه رقم گپ میزنه بگه شکریه بارگزای نماینده ما، شکریه بارگزای بانم تو یک فشت دیگه تو. آقا صاحب ما در اینجا دو کلمه را یادآوری میکنم، میبخشین این دوستایی که بخصوص صافی صاحب نو آمده وقتشان نگرفتم. یک وقت بود آقا صاحب که اینمی شکریه بارگزای در پشت احمد مسعود استاده بود و در گوش یک خانم دیگه که سرلوچ استاده بود به خنده کنان یک چیزی گفت در گوشش که حتی دید یک تعداد از پودریو هم دین ارزمی تحلیل ما را در مصوبتهای خود استفاده میکردن، ما خوش میشیم. در اونجا یک تعداد آمدن به ما اتوانمود کردن که این خو از پشتونای شما خو این از بارگزای های یک خانم هست، ای جبهه ملی است، ای جبهه ملی است، شما هم قبولش کنین از خاطر که اونم ما جای دادیم کله گیره. امروز ما دفاع نمی کنم از او خانم. چرا دفاع نمی کنم؟ ایجا داشت که صحبتهای خود 20 سال پیش میکرد که باز ما هم استاد می شدیم، در مقابلش خوب یک دفاع از پیشش میکردیم، امی مردم هم میفهمید. امروز بنا به مفادای خودت که تو میری کت یک یوتیوبر چلر، به خدا کدام ژورنالیست همون نبوده که برای کت بی بی سی مصاحبه کنه یا کت سی این ان مصاحبه کنه، این رقم مرچ زده. یعنی اگر ای در تلویزیون بی بی سی بره، در تلویزیون اینمی کولاب اینترنشنل بره، ای اظهارات بکنه خودی چیال شوه که از ملی ازی گرفته تا فاشستشان بالا شده، خوار مادر گفته او برادر خواهمو خودمون جگه شوه. اگر ما بگویم که این خو ما را میگین که اینمی مردم یا آقا صاحب از طالب خونمو خو چی رو هم گفته برادر؟ لوی ملا صاحب هم گفته، متوجه هستی؟ اما از خاطری که ما یک گپ بزنیم، ما سر بیده ما انقدر بیچاره شدیم که قوه استدلالتان منطقتان پیش یک زن ختم کرده و میین خوار مادر گفته یک قوم دو میزنین. به شرف شما نالد، ایم پدر شما نالد که توان مبارزه با یک زن ندارین. باز چی بانه طالب او هم در جغرافیا، او هم در جغرافیا. آقا صاحب یا یک سخنرانی ترامپ دویت زدن یک تعداد از اینا. اگر کسی انگلیسی را یاد داره شما برین در اونمونجا دونالد ترامپ صرف نظر میکنه، حتی نام از این نفر نمیگه، در اوجا میگه رهبرشان عبدل، او چی هم نمیگه، عبدالغنی برادر هم نمیگه از خاطر که دگاهش گفته نمیتونه بنا به تلفظش گفته حالا هم رهبرشان هسته. یعنی این مردم آنقدر ضعیف شدن که در شبکه‌های اجتماعی خودشان پابند آزادی بیان هستند، اما اگر یک سیاست یک زن میای یک اظهارات را میکنن اینم قدر یا چی ندارن، چی میگن توان زیر ندارن که می صحبت ها را یا گوش کنن. ما خو گفتیم که برای ما و شکریه بارگزای ما سر از او وطن جور نمیکنیم. این گپا برتان امریکا که پیشرفته است، بیادر نمیال یک کاندید زن داره میگه ما کاندید زن نمیخوایم، بیادر یکی خلاص برات بگیم ما سر از او جور نمیکنیم. اما وا به جان شما که یک سیاسر آمد از ملیتان گرفته تا فحاشتان دو میزنین او را، او نرفته که سینن مصاحبه نکرده. پس ببینین که گپ یک کس قدرت داره. شما خو احمق هستی نمیفهمی دیگه چی بگویم ایشانه جناب آقا صاحب. بالکل نمیفهم با ملنگ گپای خودت ماند. امی معامله جاجی منگل چی است که درباره‌اش چی گفتن؟ بانموز نه که گفته بود شرم است براتان از جاجی و منگل و از زازای مردم میاد قریه تان. باز گفته فکت حال که گفته بود گاره گفته بود به قرآن که صبح بخورم تا چاشتا عظمت میکنم. نوبسیب جان تو پس ای پکتیاوال آوشتی نه با خدایت از غسهر ده پخه کم از دیگر پوری می پاک خورله. دقیقا هم تیگان قصه است. صفای سیب سلامون و نیکی هیلی وایو شرقلس ده توایم اولان دی عجی سیب شاین تا هم شرقلس وایو میربان. السلام علیکم سعادت صاحب. و علیکم السلام جگر رسول جوری.
سلام بابا ملنګ ته او حاجي رئیس صاحب ته او خان ورور ته او لاندې ملګرو دوستانو ته په دې هیله چې ټول روغ او جوړ به وي د صحت په جامو کې وو. مننه وروره. ښه صحت دې ښه دي صافی صاحب؟ انشاءالله ښه خو یې قراري ده درته؟ شکر دی الحمدلله. د تاسو د ښایسته کاپیسا نه مې ډېر یو ښایسته ویډیو جوړ کړی، خو انشاءالله نوبت یې چې راسي نشروم یې درته. بس زه خدای دې هغه ورځ هم راوړي چې موږ په کاپیسا کې ورته راشي او موږ دې درته چکر درکړو خواروخوا د کاپیسا. انشاءالله الرحمن دغه ورځ هم بس که ته وغواړې وطن په چکرو سره نور هم تازه شوی. سادات صاحب د افغانستان کې کړی فکر کوي څوک چې به حاج مکې ته لاړ شي دا به غیر تازه به و. ته چې افغانستان ته لاړ شي بېرته راشي تازه. بابا ملنګ خو ټوله ورځ په موټر کې ناست بل کار نشته دی. آخر هم والله اینمی آدم از این وقت که دمی مسئله قایم شده خیلی نور نمک کشیده. والا بابا ملنگ یکی خود صفت است، راست بگوی یا دروغ بگوی صفت وطن سر کلی خوش میخوره. اگر من میاد دروغ هم بگویم سرت خوش میخوره چون صفت وطن تا میکنم، راست هم بگویم سرت خوش میخوره چون صفت وطن تا میکنم. به خدا بابا ملنگ من به کاپیسا نرفته بودم، خب چی براتون دروغ بگویم. کاپیسا رفتم و مسافه یادم آمدم اونجا. از کاپیسا باز رفتیم پنشیر رفتیم، پیش از یک پنشیر از رای چی رفتیم بگام، از رای بگام رفتیم. بگام نجراو. همینجا یک از دوستا گفت که ما گفتم کاپیسا که رسید 100% یک جای مشهور کاپیسا را گفتم که رسید من پاهان میشم یک ویدیو میگیرم که میگفتم ویدیو میگیرم، گفت تو برازو بچه برنامه سامسور صافی ویدیو میگیری، گفتم 100% برازو ویدیو میگیرم برش روی میکنم در شخصی که خودش پست کنه. یعنی این مردم به خدا قسم این کاپیسا یا بگه که ما وطن داریم، یا بگه که ما کاپیسا هستیم، اینا بگه که ما سرسبزی داریم، او داریم و میوه داریم و لپ جب دارن. خدا راست یک زندگی یک سیستم حال سرکام جور شده بسیار هم تک لذت بخش. والا با ملنگ آدم جان میگیره به خدا، میری سعی میکنی یک تکا یکی خوب خسته و زله از کار میخیزی میری افغانستان اونجا که میری یک دیوال زنگ بزنه صبح کجا میری دیگه صبح کجا میری شب کجاستی میگردی چکر. مشکلات خود داره وطن به مشکل نیست، خب مگم لذت داره که میگردی داخل وطن با ملنگ تا بالا گشتنشم. بابا ملنگ سلام بر خودتان برسه. افغانستان تو را بگوه که آدم شوی خوار دخار اگه مچم کی هستی، ایرانیستی، پاکستانیستی، بانش چی میکنی بابا ملنگ؟ استفاده میکنی به کل افغانستان دو زده خیر است با ملنگ سلام بر خودتان برسه. صفحه صاحب تا دم سلامونه ورسیگی. آقا صاحب این گپا کجا میبینی که حاجی شاهین 3 سال همراه فقط LGBTQ مبارزه کرده، اینی مبارزه را آدم در کجا ببره آقا صاحب؟ این حاجی شاهین یک زور داده اینی گپ. میگم من خبر نبودم که 3 سال ما همراه LGBTQ مبارزه کردیم. والا اینی هم بسیار یک درد خطرناک است. والا حاجی شاهین صاحب تا ته خدای د زړه صبر درکې. والا خو تا به موږ ناول کې پښتنه کړې و چې موږ به درته داخل معرفي کړي و، نو موږ څه خبر و چې ته اخر کې ماته تا وویل مله تا کونیانو سره مبارزه کړې ده او ته په اخر کې هغه اوس هغه پښتو کې متل د خدای د داسې حیران کړه لکه څنګه چې زه حیران کړم. هغه بیچاره اوس داسې حیران پاتې ده چې اوس دا چی شش شاید دونه نادره کارونه کړی ده چې یو هم دغه LGBTQ ده چې وایي ما 3 کاله مبارزه کړې ده، خو وروسته خبر شوم چې دا LGBTQ ده هغه ځواک ته وایي. او بله موضوع یو شپه دغه زما په لایف کې ماته څه وایي ښه وایي حمید هغه یو رقم دم ده چې داسې غزل وایي داسې سندرې وایي لکه ما او تا چې خبرې کوو بېژانه لګه وایي یو دم د داسې جمټوب کوي لکه ما او تا چې خبرې کوو. ما وایي چې هغه رب ده وایي رب ده چیش ده تو قرآن نگو بیخی ده گناه خود ده میارزه دم قصه که رئیس چی هست این آهنگ مثلا دا هغه خبره ده وایي هندو سړی خدای ناراضه هغه ځانم په ګناه کې شامل کړی ده خو په خدای په ګناه کې هم نه راځي. داسې یو کار خو وکړه چې حداقل ګناه خو دې کړی اوسي.
هغه بیچاره نه قزان تاوانی کړی دا والا یار اجي شاهین مونږ بس وایي اینا ما لب بند قرغا آمدیم فعلا لب بخر بگو وی دریای کلان دوجا بخر میگن بابا ملنگ والا نه اجي شاهین دبی است یا قطر ګران در اختیا خبره چی پرونش په لایف والا ذکر کوم اجي شاهین ما باندې ګران دا ولا اختیا خبره چی لزړه نه وایم زما ضرور ده زه خو بالکل ډېر زیات احترام لرم دیو مشر ورور په صفات پاک زړه لري د سه پاک د سه صادق انسان دا سړی چې پاک زړه لري چې نوم د شاهین د خپل محمد شاهین هم د ښکارچی دا څه ما فکر کوم بخنه غواړم ما فکر کوم دا شاهین مال عمر نه وړه کړي وخت چې تا که ځکه دا خو لوی سړی دی په خوده نه چې صاحب شاهین د عمر نه لري خو ماشاءالله د سمسور صفای صاحب یو وخت لایف تل تراته یو د نوړه پیکاپ ور سره و وړه پیکاپ او یو د نوړه پیکاپ ور سره زه خو لایف راغلم دغه هغه باغونه مې خودم اجي صاحب شاهین ته یک سال دو سال پیش که نو پیدا شده بود در موتر که چی برای ما میمان آرند پلیس که میدن نو که طالب آمده بود شاهین ماشاءالله جوان است خب عمر زیاد نداره خب نمخده یک ریش بسیار نورانی یک قواره نورانی یک موی بسیار خوب لنگی رو هم که بسته میکنه باز کلانسل مالا مشگنه و قدر عمر نداره زیاد باشه یک 32-33 سال زیاد نیست خداوند سره ما فکر کو دا تلس یا 19 کالو شاوخوا کې دی ځکه اواز ډیر ورکه او که سينوتا چا که زوک مولي خیر دا بل چا که زیاده چې وخت کې پوښو چې انداز شي بالکل نه راستی دفعه اول که ما هم دیدم موج شاهین بسیار بچخیل فکر میکردم مگرم باز که آمد در کمره او ای بابر شیر است آجی شاهین خوب قمر یا که خدا راستی دمی وجود ما که کل دوستایی که سلام علیکی دارم با مفکورایشان کار ندارم مثلا همت از صافای صاحب از خان صاحب از خودت هستی با ملنگ ما و شما اختلافات دارم در بین خودم اما یگانه چیزی که ما و شما رو تو یک جای نگاه داشته آنمو اسلامیت افغانیت ماست واجه شاهین باز یک بچه هست که در نزدیک کدش بیشینی در نزدیک خب پکتیاوالا خب برای شما معلوم است پکتیاوالا خودتان است برای شما معلوم است یک بچه بسیار اما تو گپشپی یک بچه بسیار اما تو شوخ یک بچه بسیار اما تو متدین خدا راستی که من نماز از ملا که بگه الله اکبر در آخرش نرستی که وضو نگرفته باشه که در دسترخوان نان نمیخوره ایره ما یک دفعه ده بارها کدش متوجه شدیم بارها سر خوردیم از این لحاظ خود شوخی و مذاق و کل چیز در جایش که من نماز نباشه یک مقاصد نمیشی نکدید ای اخلاقش یادتش بسیار چی و تعصب نداره به اندازه اکثر سوزن تعصب نداره تو 2 ساعت که از این قصه که اگر تو نام تاجیک از زبان از شنیدی یا نام پشتو نام افغان از این افغان به اون طرف هیچ که گپ نمیزنه دیگه زیاد شوقی ویدیوز برش پکتیا و بامیان نداره برش پنشیر و فرا نداره دمی هر جایی که میرس از مقبولی جای از مقبولی سرک تلفنکش دوستش ویدیو گرفته میره دهی کار خواهی شاین نور قسم په خدای که نه پنجوالی جوره لره نه په انسانیت این وطن که آمدم آقا صاحب فامیدی آجی شاین گرفته فامیدی طرف دره الینگار میریم طرف های لغمان یک چکر میزنیم اما تو خوب یک جای منظره است چکری ولم طرف ها رو میزنیم یک 2 دانه قفس هم کرد تو بری 1-2 دانه شادی برای توفه بتا نه خب بابا ملنگ باز فامیدی دانو مرواز میکنی که یگان چیز بگویم تتره نگه باب ملنگ خب خیره شادی نه برو خلطه ببر 1-2 دانه گلپی بیار تو فقط 1-2 دانه از مولیای لغمان مستفید میسازه میتباب ملنگ فامیدی از خودم دارم نه او چی هست پیسا با آقا صاحب او گفته چی او مولیای لغمان که هست او پیپسی نچرال است طبیعی است پیسا او پیپسی چی هست از ما مولی لغمان که هست او را که بخوری نان ازم میشه آقا صاحب فهمیدی
و پیپسی طبیعی است در لغمان. آفرین. یک نفر ترشی گل پیدا کرده بوتل شهید کدام دکان پیدا کرده بود گفت حالا که در خودی طلایا پردیت والا که بخورم خود بوتل شیشه ماندی شخصا تیز از رومش کن گرمی کردم صبح که وقت 5 بجه به کار برآمدیم خنکک بودی جمپرک نازک ما پوشیدم حالا هوا گرم شده گذار بادرنگ سر سنگه بابا ملنگ حالا بادرنگ ابو حنیفه باشه ساده چې پښتو لږ زره نیمه زده یا نیمه نه زده ډیر جالب خبره کوي. بل ورځ همت لیف نیولې او بابا ملنګ هملته لیف ته راغی هغه څه وایي سروش کمنټ وکوي بابا ملنګ هم پرې راجع کوي په ځای د دې چې وایي لیف ته راجع کوي بابا ملنګ هم پرې راجع کوي. هغه بابا ملنګ یو دفعه هغه حاجي صاحب پرې راجع کړی د پوه شو بل چاته حاجت نشته ده. اوه کینگ لغمانی ده کینگ لغمانی نشته کده بس است چی بس است گفته میترلم بابا بچه مرا رقصه کو چرخ اولش بنام تو خان صاحب چه پسی خودت قصه لغمانی و پکتیاوال است ما و شما خان برای نال قصه آجی را برد میکنه که بابا ملنگ کجا برده بود. نه بابا ملنگ نبرده بود چه بابا ملنگ آمد کولمبو څه شی دی کولمبیا صحیح دی هغه سره ټول لګیای سوای ده واجی را دیگه باب ملنگ که برده بود. ایده مانا که در تیک تاک در لایف هم دلکت میشه که آدرس نبودم تو رو ببره یک دفعه چی که آقا صاحب؟ ابی دیوانگه که در لایف هم میمد نه بنام مقاومت ملی عکس مسعود که مانده بود پیرکی. من در کابل هستم لایف آمده چی میگم والا امروز تفنگچی خفه کنم پیشم بود از سرک از پیش تیر شدم میخواستم در فرق دیم باز دلم سوخت نزدمت من گفتم کسایی که فرقش نزدی کی را میگی آقا صاحب مقاومت ملی کی بود؟ اونک دانه است نه یک لوده که گپ میزنم مرده فارسی و پشتی فارسی و وردکی ها را میگن اون بنام مقاومت ملی که یک پریشتفت بنام مقاومت ملی که عکس مسعود مانده میاد طرفداری جبهه مقاومت میکنه یک ریسافت که یک دیوانگه که سمو که دیگه ساده صاحب و جانی سره لیف راځي چا سره نو لیف مان دی فقط لایف ما دیگه جای نمیره. اگر میخوایی کدام ویدیوی دیگر در جای سابقت پر کن پلنگ صحرا یارو چیزی که حیوانات از دم تیک تاک آمده. همین نظام جمهوریت چقدر نظامی داشت خان صاحب؟ همین بسته جمهوریت چقدر نظامی داشت؟ 3 لک رپورت شده بود 1.5 لک بود 1.5 لک دیگه ماش هوایی میگرفت. نه امی ریپورت شدگیش چقدر بود؟ 350,000 6 لک خامیال در تیک تاک اصلا یارا امی فهمیدم که امی گپ میگی یا خود نظامی های هست که از چندول فارغ شدن جنبرای پلنگی و لیلامی یا قطعه خاص چندول هست یک نظامی در تیک تاک زیاد شده کار نظامی خود بولانی بروش معرفی میکنه مگه بعد قطعه او میخوریم ما نبودم نظامی کماندو بیخی زیاد دی نظامی کماندو هنرمندای افغانستان بیخی آقا صاحب رو میره که میفروشه او رو بیخی در یک طنز بیخی آهنگ میفروشه ویدیو رو دیدی آقا صاحب یا ندیدی؟ کچاله رو در پرده اول والا تو باشه موبایل دیگه ما چی شد والا همی ویدیو را خواهی 50 دفعه سعی کردم من امروز والا به این سیستم کی آهنگ خوانده آقا صاحب
والله بسیار جالب هم بود. باشه که من دنبرا پرسان نکنه مگه مسافر هستی مگه در کدام کشور مگه در ایران مگه چی رفتم از روزگار مگه شکر پس در خدا حق حلال چی بسا کنم ببر مسافریست دیگه باز مگه خود بگید یک فرمایش خب فرمایش هست زگه زده میره خانه میره زده میره خانه میره داخل بچه ها برش گفت میزنه مگه میره خانه میبری مگه نه ما کار میکنه مگه تو خب 24 ساعت لایف هستی چی کار میکنی کل برتانیه نمیره قوی در سر چرخه یک پرد بساری که بود چرخه یک پرد با بلند که میخوست میدار باز اندیولاش از پشش او به افتخار رزال پکتی ها یک دوره صدیر پرد ساری که بود پلیدها منافقها یک جای شدن تو کس مادر خیلی چی میگیری والا این وضعیت هنرمندای افغانستان هست یک کار در اینجا اشتباه کردن. من امیدوار هستم که اینمی نامکشای هم که در دوران جمهوریت در تویا می رفتن حالا خودگه نامایشان در دیگه جای خوانده نمیشه به بانجانی فروشا و طرف فروشا و تا بادرنگ فروشا پیسه بتن که فرمایش تیز کنه مثلا به فرمایش به قوای مرکز 50 روپه بولانی 50 روپه دیگه خطوی نیست دیگه نه با فرمایش حسیب قوای مرکز سبزی پالک تازه گندنه نه بنان قاق به سبلقای کو نداره میخره پورا ملقه کسی بانه بروز آقا سبلای بود که صدا میکرد یک 200 دانه دوره دل خود میزد فامیدی اینه میگه منم فامیدی نمیمانه که صحبت کنم من خدا خواهم در خانه خلاف به خاطر رمضان میشد چون من این دفعه غزنی نرفتم رفتم یک چکرم تو رفتم پس آمدم قندار و هرات نرفتم مستقیم در کابل بودم کابل خانه کاکاست نمیشه تو کابل بر چکر بری باز 24 ساعت لایف بینه میفرمادم کوچه دق میاردم میگفتم یک دقیقه لایف بریم دلایف یک از دوستا بریم اول خو اینترنت کار نمیکرد سید اون منطقه باز یک پینا و پترا میکردیم یک کار میکردیم 5 دقیقه لایف میامدیم که میگفتم دوستا صدا صحیح میگفتا تصویرت هم صحیح دوستا صدا هم صحیح تصویرت هم صحیح یک وقت سعی کنی که از زیر صدا آمد از زیر کوچه پالک است تو که گندنه است ترکاری سو اوش خلاص میشه اینای کنه او خلاص میشه بتیای کنه او خلاص میشه چی حال بودم اون روز دیدی نه آخر یک شستاد کردم گفتم سعی کن بچش این سرطان بند نکرده بود مگه نه او در سرای سرک بند است در پشتای کوچه بند نیست ما برش گفتم یک دفعه دم سر کوچه است بچکو یک دفعه در وسط کوچه یک دفعه داخل کوچه هر کس که داشت میاره و کسایی که آل یک رقم سیستم دیگه جور شده بایسکل است در پشت بایسکل خوب خورجینی کلان میزنن در پشت بایسکل و در قنجقه و در سر میلش در سرای اشترنگ بایسکل تمام خورجینا رو سودا میچینه باز میاره دان دکان سودای خرد مثل بنجاره وره مثل چیزای خرد میاره در دانای دکان سودا میکنه ام یک صدا هم نمیکنه اسپیکرم نداره میاد میگه بیادر این چیزا رو دارم میخری دیگه کسایی که این کنه بعد پدری رقم این کنه نلاد که از سر کوچه که این کنه او در وسط کوچه نمیرسه که دیگه رسید اقا مفعال بازگان تاش میگه والا این گپ ما هر روز میشنه دولت خبر ما کار نداره مگه مردم 2 بجه روز 12 بجه روز از گرمی مردم یک 5 دقیقه میره استراحت میکنه ما اینو کارا میکنیم یگان داش با سر خلاص هستم میفهمم یگان داش نمیت پچه قصد گزاداره ما نمی آیسکریم والا رو میدواندیم بابا همین چاش نمی ترق چاش نگو میفهمم که وقت مردم آیسکریم میخورن میخواستیم یک شمخو کنیم باز برا بیناموز برو کامنم بجانت اشتکار از راه میکشید به خانه اشتکار بیتابی علا آیسکریم مگه امیت لالا ویدیو امی لایف تو وقت تیک تاک انداخته برن پرتان چیگه پس سالا مردم دیوار جمع کرده که دگام دستانش مگه تو چکاره آمدی به ملکه افغانستان خانم شکریه بارکزای و ملکه افغانستان این ننید بخو برو کرده میلنه منید برای کستی دیگه ملکه شد این چقه ملکه ای بابا ملنګ هغه یو نفر دی چې دا د کوم ځای دی دا طوفان ډېر بیا عقل دی یو ویډیو راوت یو رقم چغې وایي چې د خوله نه یې لاړې بادېږي هو ناستو تا زمونږ خور ته سپکاوی کړی هغه شکریه بارکزی یو چغې وایي چې د خندا یې مړ کړو چې دا
څومره کمه سړی دی دا داود طوفان. خب دیگه طوفان یو مشکل لري او بل ایوان ویدیو شیر میکنم کار نشین. خب دا پوه شولې هغه په خپله کورنۍ کې چې په کومه ژبه غږېږي هغه چې کله راځي دفاع کوي ناقه کوي کله چې ویور ختم شي دغه اوس چې نن ویور پوه شي چې په ما او تا ویور جګېږي په ما او تا جګېږي خبرې کوي دا کله یو د په جمهوریتۍ شي کله یو د په اماراتۍ شي کله خلقي شي کله چې شي کله داسې مسلمان شي راغی یا د لالا احمد سره ویډیو شته موږ په همدې محکمه کړی وای اول کې توبه خدایا توفه پیامبر اسلام حضرت محمد صلی الله علیه و سلم السلام علیکم بازگرم دعوا شروع میکنن دیگه مش از نگر او مغز خدا